من که خیلی نگرانم، هم برای مامان هم برای تو. فشار خون مامانم که هر روز بالا میره. دکتر میگه از استرسه. هر طور شده باید از استرس دور باشه. آخه من نمیدونم مامان چرا اینقدر استرس داره. منم نمیدونم. بزرگترین استرسش که منم. ولی خب چی کار بکنم؟ کجا برم قایم بشم؟ بس کن دیگه الینا. تو باید بری افسردگی تو درمان کنی. دیگه هم نبینم ناراحتی و داری غر میزنی، یا فهمیدی؟ رامشو دیروز فرو اومد. میگفت با اسین حرف میزنم. تلاش میکرد منم قانع بکنه. ولی من بهش گفتم که این بار من دیگه کوتا نمیام. کار خیلی خوبی کردی. راستی بگو ببینم داداش بهتون زنگ میزنه؟ آره، تقریبا هر روز زنگ میزنه. راستی من کار پیدا کردم. دیگه خیلی راحت میتونم کمکت کنم. تصمیم گرفتم تو رو بیارمت اینجا. این چه حرفیه که میزنی رامشو؟ چطوری مامانو تنها بذارم بیام اونجا؟ من راجع به این فکر نکرده بودم. فکر کنم یکی پایینه، برم ببینم چه خبره. بعدم بهت زنگ میزنم. خب فعلا خداحافظ. الو داداش خیلی وقته که تو و زن داداش بهم سر نزدین. اسین داداش، خیلی سرم شلوغ بود. آره گفتم بهت زنگ بزنم اما فراموش کردم. راستی من شنیده بودم که بین تو و زن داداش اختلافی پیش اومده. ببین زن داداش خیلی اذیت شده. تو چرا به خاطر حرفای الینا رابطتو خراب میکنی؟ یه لحظه، اینا رو کی به تو گفته؟ حنا گفت؟ اینجور حرفا کجا پنهون میمونه؟ تو اینو بیخیال که کی بهم گفته. تو اینو بگو با وجود فهمیده بودنت چطور به حرفای زن هیله‌گری مثل الینا گوش میدی؟ اسین به من گوش کن. حنا تو رو فریب داده. الینا خیلی دختر خوبیه داداش. من که خودم از کارا و حیله های حنا خسته شدم. تو نمیتونی حدس بزنی اون چه دختر زیرکیه. داری کاملا اشتباه میکنی. زن داداش حنا خیلی دختر خوبیه و الینا رابطتون رو داره خراب میکنه. اونم به این خاطر که یه زمانی تو ازش خوشت میومد و ازدواج اولش به خاطر تو به هم خورده. میدونی چیه؟ حنا با هم ازدواج کرده فقط به خاطر پول من. اون الان به پول نیاز داره نه من. آره دارم میبینم چقدر بهش پول میدی. منظورت چیه؟ داداش الان منظور رو ولش کن. برو زن داداشو راضی کن. یه زن خوب و صادق گیرت اومده، ارزششو بدون. خداتو شکر کن که دختری مثل الینا گیرت نیومد. فهمیدم. وقتی که حنا تونسته چشمای تو رو کور کنه من چی کار میتونم بکنم؟ این حرفو من راجع به تو هم میتونم بگم که تو دام دختری مثل الینا افتادی. و تو به کنار. من از آبجی فروغ متعجبم که با وجود عاقل بودن چطور توسط دختری مثل الینا احمق شده. اسین داری به آبجیم توهین میکنی. ببین شهرزاد، اگه اینجوری فکر میکنی حرف زدنمون بیفایده است. خداحافظ.